بیننده های عزیز پروگرام آشپزی با شیلا و بیننده های تلویزیون جهانی پیام افغان، خوش آمدین. امشب باز با برنامه و من شیلا هستم. امشب باز با یک برنامه جدید با یک غذای تازه برای شما هستیم در برنامه آشپزی با شیلا. پیش از اینکه بریم با آشپزخانه و غذای مورد نظر برای شما تیار ببینیم، میخوایم مثل همیشه بگوییم که برنامه های ما از تلویزیون جهانی پیام افغان منتشر میشه که این تلویزیون برنامه های بسیار مفید و دیدنی خوبی دارن. شما هم اگر میخواستین میتونین برنامه های مختلف برای تلویزیون بگیرین یا درست کنین یا اگر ذوق داشته باشین و یک اعلانات تجارتی شما و اعلان خدای ناخواسته اعلانات فاکتی شما از این طریق به بسیار سهولت منتشر میشن. از آقای خطاب که رئیس از تلویزیون هستن و خودشون برنامه های بسیار عالی دارن، سپاسگزار هستم که همیشه پشتیبانی برنامه ما هستن و از آقای فرساد و دیگر همکارای تکنیکی در پشت پرده هستن و همیشه همکار ما هستن. بسیار زیاد تشکر از آریان جان سروری که همکار ما هستن و در قسمت کامرا همیشه مثل یک برادر بودن و کارها رو به بسیار خوبی پیش میبرن. بسیار زیاد تشکر. آره شما رو منتظر نمیمونیم، بریم ببینیم آشپزخانه که امشب برای شما چه تیار میکنیم. بریم. بیننده های عزیز سلام دوباره. حال هستیم در آشپزخانه و میخوایم که غذای امشب برای شما معرفی کنیم و برای شما پخته کنیم. غذای امشب ما غذای خارجی هست که به آلمانی به نام شنیتزل میگن و این غذا از گوشت های مختلف پخته میشه، اما من خودم شخصا امروز از گوشت سینی مرغ پخته میکنم، اما شما میتونید که از گوشت مختلف هم پخته کنید. اما سینی مرغ بسیار نرم و ملایم و بسیار مزه‌دار میشه. موادی که استفاده میشه سینی مرغ است که تقریبا زیادتر از 1 کیلو گرفتیم. برای بقیه چیزایی که در خودش شنیتزل کار میشه 2 دانه تخم است، شیر است و آرد میده کردگی است، آرد سوخاری میگن برش که شما میتونین این آرد در کل دکانا پیدا کنین و اگر کسایی که در افغانستان هستن یا جای دیگه هستن امکان از این نیست که این آرد پیدا کنن که فکر میکنم در اونجا پیدا میشن. نان بارو بگذارن که قاق شوه و نان قاق میده کنن و میتونن که از او استفاده کنن. همین چیز نان است که نان قاق میباشن که میده میشه و در هی ما میخوایم که پالوی از این گوشتی که درست میشه ترکاری مختلف گرفتیم که درست میکنم. شما میتونین تناس کچالو درست کنین یا ترکاری که دوست دارین، اما من چون خودم ترکاری را زیاد خوش دارم و سیام است ترکاری مختلف گرفتیم و توته کردیم. در بین ترکاری گلپی سفید است، گلپی هست که گلپی خوب سفید میباشه، یک گلپی رقم دیگه است که گلپی سبز به نام بروکولی یاد میشه، از اون گرفتیم و زردک گرفتیم. 1 دانه پیاز که ایره حتما بعد از کچالو استفاده میکنیم چون ترکاری هم که هست نرم شدنش به موقع مختلف است. کچالو رو بخی علاده توته کردیم، 3-4 دانه کچالو هم گرفتیم، سمارق و مشت پاپریکا، مشت دولمه، برنگ‌های مختلف که اینا رو با شما میبینید که به وقت‌های مختلف در یک مندازیم و پخته میکنیم. چون شما میتونید که شنیتزل همراه پیاز هم درست کنید. پیاز شیرم هم وقتی که مکمل تیار میشه پیاز سرخ میکنید که حتما انشالله در برنامه بعدی براتون درست میکنم. اما من یک رقم برازی زوست درست میکنم که از شلک زنه یا به حساب قیماق آبگین درست میشه که در هر جای پیدا میشه. اگر شما مثلا بازم امکان از این نباشه که قیماق پیدا کنین، شما میتونین که از شیر هم استفاده کنین، میتونین که از شیر بگیرین و از شیر درست کنین. خب در این قسمتی که ممی زوس کمک سخت شوه یا خود به حساب سخت‌تر بسازه، یک کمک از حالت اوگینی برای دوام ما کمک مواد مختلف هست که آدم اگر پرتم رو سخت میسازه، اما من شخصا خودم از آرد استفاده میکنم. بازم براتون نشان میدم که چه قسم درست میشه. خب بیننده عزیز، حالا تیاری به غذا رو بر شما نشان میدم. پیش از اینکه غذا رو تیار کنیم فقط میخواستم بر شما یادآور شوم که ما وقتی که غذا رو تیار میکنم، چون من خودم در رستوران کار نمیکنم یا برای کدام تعداد کسایی که در رستوران نیست که اونا به این غذا رو بخورن، از اون لحاظ با لباس عادی بدون
چپن و کلاه و دستکش اینا ما کار میکنیم، چون وقتی که در خانه ما شما غذا تیار میکنیم دستکش و چپن ایگه پا نمیپوشیم. و در ضمن برنامه های هست که برنامه های جهانی هم هستن که هنرمندا یا اینکه گوینده ها غذاهای تیار میکنن اونا کدام کلاه یا دستکش یا اینکه کدام چپن استفاده نمیکنن، چون فقط این غذا برای یاد گرفتن درست میشه و از این غذا ما خودمون نوشجان میکنیم مثل عزیز که در خانه درست میکنیم و از اون لحاظ ضرورت من نمیبینم. بالا میریم به برنامه و غذا رو به شما اساسا کوشش میکنیم که تهیه کنیم. خب بیننده عزیز، من مقاله دیگه روشن میکنم و روغن ما معرفی نکردم چون در هر غذا روغن به قدر ضرورت استفاده میشه و دارم ما مثل که همیشه گفتیم که قدر دوست ندارم که غذا روغنی باشه، اما بازم باید کمک یک دانه پیاز میگیریم، یک دانه پیاز هم و توته میکنیم به دفعات است. اگر مثلا ما کوشش میکنیم که کلان نشه، اما چون ترکاری باز وقت پیاز داخل دیگ مندازیم و شما خب میفهمین که کچالو نسبت به دیگر ترکاری ها یک کمک دیرتر نرم میکنه خدا. از اون لحاظ وقتی که پیاز یک کمک خدا گرم ساخت، روغن و پیاز هم یک کمک خدا نرم ساخت، کچالو رو باش بندازیم و کچالو رو شور میدیم امرش. باز خب شما میدانین که کچالو یک کمک دیرتر نسبت به دیگر ترکاری ها نرم میشه. از اون لحاظ پیاز کچالو را کوشش میکنم که یک جای پرتم و اون را کمک سرخ کنم و بعد از اون دیگه ترکاری ها را داخلش اضافه میکنیم. بسیار غذای مزه‌دار است. شما میتونید که تنها از کچالو استفاده کنین، اگر دیگه ترکاری ها نباشه یا ترکاری های دیگه استفاده کنین، اما به نظر من اگر با ترکاری پخته شده بسیار سیری میاد و بسیار خوشمزه میاد. خب ببینید عزیز، شما میبینید که پیاز دیگه در جوش خوردن است، این وقت نمیمانیم که پیاز گلابی شود. نندازیم کچالو رو سرش مکمل و خوب شروش بدیم. در حالی که به این غذا بقدر زیاد مسالای گرم مساله یا ایندی یا چیزا استفاده نمیشه، فقط در این غذا موچی سیاه استفاده میشه و در داخل خود ژیمین سیاه و داخلش من حال نمک می‌ریزم. نمک هم به قدر ضرورت خودتان می‌فهمید. اگر نمک آمادم یک کمک کمتر بخوره بسیار خوب است، چون نمک هم نقص داره ذاتش. و کچالو را که ما آستا بریان کرده میریم بسیار کم آب آوردیم و آب میندازیم که کچالو کمک خود نرم بسازه، اما چون کچالو سختش قدر خوشمزه نمیشه، اما دیگه ترکاری را همیشه که وقت پخته میکنیم کوشش کنیم که ترکاری زیاد نرم نشه، چون وقتی که ترکاری زیاد نرم میشه مزه خودم از دست میده و همو خاصیت خودم از دست میده. بهتر است که ترکاری کمک سخت کنه، هم مزه‌دار می باشه و همی که خاصیت ویتامین‌های ترکاری از بین نمیره. حالا یک چند لحظه میمونیم که کچالو خود نرم بسازه و بعد از اون دیگه ترکاری را میندازیم. به خاطر از اینکه تا وقتی که کچالو کمک نرم شود یک آهنگ بسیار مقبول میریم میشنویم و بعد از اون باز برمیگردیم به برنامه و باقی برنامه را و باقی غذا را شما میتونید ببینید. Nas kava ada kava, mina părihtea
پتا مین یما ما سره وفا کوا ما سره وفا کوا کلی پختنی چلے ډېرې ښایستې جلې تا ته خدای درکړی دی حسن پې جوړې جلې کلی پختنې جلې ډېرې ښایستې جلې تا ته خدای درکړی دی حسن پې جوړې جلې کچالو به این حالت رسیده، یعنی که کمک ناخنگیر شده. اینان چند چیزهای دیگه که زردک و گلپی سفید و گلپی سبز میندازیم، چون اینا یک کمک دیرتر نسبت به دیگه ترکاری ها نرم میشه. و اینا رو خوب شور میدیم. به خاطر از اینکه ترکاری یعنی نگره و چامش کمک آب میندازیمش. نگفته نمونه بینندگان عزیز که یک رقم مواد ترکاری هست که در کل جای پیدا میشه. فکر میکنم که در افغانستان هم هست. این بسیار خوشمزه میسازه ترکاری را. از این میتونیم که یک قاشق پرتیم. خب بینندگان عزیز، از مواد ترکاری یک قاشق مدرش میندازم. و خوب شورش میدیم. رو که ترکاری همیش با هم گرم میشه. یک چند لحظه امی گلپی و زردک اینا رو میمانیم. قسمتی ما بیشتر گفتم ترکاری هر چقدر که سخت‌تر بانه، تو سخت هم نید تا خورده نکنه، منطقه وقتی که کمک حرارت گرفت و کمک ناخنگیر شد کافی هست، چون بسیار خوشمزه میشه و در ضمن لذتی که داره اونمو از بین نمیره.
از اون راست باید همون ترکاری نان بعد ترکاری دیگر که سمارق سفید هست و 3-4 رقم موش دلمه هست و امی به حساب اینجا سوکینی میگن در اون ترایی میگن ترایی خود نیست تو کدوگکای چوچک هست سبز ایرام توته کردیم بیشتر آماده کردیم اینا رو خوش علاوه میکنیم به ترکاری دیگر و خوب ایره شور میدیم و من میفهم که اکنون نمک از این کم شده چون دیگه ترکاری هم اضافه شد یک کمک نمک هم میندازیم بهش و خوب شورش میدیم که نمک اینا همش گرد شدش بسیار یک چیز مفید است که ترکاری اگر ترکاری را همونطور خالی بدون گوشت آدم بخوره بسیار خوشمزه هست و هم فایده داره و حال یک کمک آب میندازیم بسیار کم باز خود ترکاری هم سمارق چیزا او میکشه که باز بخی آب زیاد دیگن نگیره کوشش کنید وقتی که دیگه شور میدین که طور بسیار امروی چمچه یا قاشق کسر تو نزنین چون تمام ترکاری ها که هست باید نشکنم تو زنده بانه بسیار خوب و امی موادی که شما داخل ازی کردین اینا باید کلش امروی خوب گرد شد امروش و بعد از اون میتونید که یک چند لحظه امی سر دیگه بسته کنید بانید که امروی تفت بگیره خب سمارق ما این رقم توته میکنم چون باز دادیک وقتی که داخل مندازین این خودش خرد میشه دیگه از اون راست و یکی متوجه باشین عزیزان که سمارق هیچ وقت باید نشوین سمارق ششته نمیشه چون سمارق اگر ششته شده خاصیت خود از دست میده و بسیار آب میکشه از اون راست سمارق همونطور باید بدون از ششتن میبینیم نام خدا که دیگ خوب بخارم گرفته که ما دست خدا نسوزانیم ماله این ترکاری با پختن است یک کمک بسیار کم روغن داخل از دیگ میسازیم و میگذاریم گرم باشه در این حال میتونیم که از ترکاری خودم خبر بگیریم آریان جان داخل دیگ ترکاری ببینه که نام خدا بسیار ترکاری خوبش شده و ترکاری مفید و بسیار خوب پس دوباره سر ترکاری را پس میکنیم که نان خودش من میفهمم که ترکاری حالا درست شده اما تا هاش خوش شده و خلاص ترکاری ما آماده هست حالا اساس روغن گرم میسازم و ما هم سمارقی که توته کردیم دیگه همیشه داخل روغن میکنیم اینجا داخل روغن کردیم و نال ما آسته آسته سمارق شور میدیم که نچسبه یک لحظه میمونه میشه در این نمک چیز نمندازیم از این مواد ترکاری که هست از این مندازیم چون خود از هم نمک داره و هم یک ذائقه بسیار خوب داره بسیار خوشمزه میسازه همونطور شورش میدیم ترکاری هم دیگه نام خدا درست شده و میبینیم که سمارق هم در حالت
پخته شدن است. حالا سامالو که میبینید کمک خود سرخ ساخته، جمع ساخته و در داخل دیگ میبینید. اینا رو ما میتونیم که قیماق داخلش پرتیم. می‌بینم قیماق داخلش میندازیم. خب این وقتی که غذا تیار میشه، همین گوشت که هست کمک به خاطر از اینکه وقتی که باید خورده میشه بسیار یک لذت خوب میده، بسیار یک مزه عجیب و غریب میده. من زیاد خوشم میاد، از خاطر من زوست همیشه درست میکنم وقتی که شنیتزل درست کنم. بسیار عرصه قوطیش انداختم که تقریبا قوطیاش 200 گرامه هستن و ایزوس بسیار خوشمزه است و برام که مقداری که هست فکر میکنم کافی باشه و اینو میمونیم داره که گرم شود. به خاطر از اینکه اینو میبینید شما که این زوس کست بسیار آبگین میشه اگر ترکایی بانی میشه. هست پودرهای هم هست که آدم استفاده به بازار هم میتونه آدم بخره، میتونه آدم داخلش پرته و او خود سخت میسازه. او تو سخت هم نه که بخی سخت شوه، فرنیوانی کمک گلیستر میشه. از اون لحاظ من خودم از آرد استفاده میکنم، کم سیتی است و آرد میتونه آدم که در گلاسک آب کنه پرته. اما من شخصا آردم تو مندازم وقتی کاردم مندازی و وقتی هم جمع میشه و همطور آرد خودش کمک کلوله میشه و امو وقتی که زیر دندان میاد بسیار مزدار میباشه. یک چند لحظه میمونم که گرم شده شیر قیماق دهش. باز بعد از اون من شامپان میتونم کاردم مندازیم و آرد خود جمع میسازم. خب بیننده عزیز، پیش از اینکه ما گوشت درست کنیم قسم بعدی قبلی بر شما گفتم حالا ببینید شیر به حالت رسیده یا قیماق به حالت رسیده که خوب داغ است و سمارق هم درش جوش میخوره و قسم که ما بیشتر بر شما گفتم کوشش کنیم که زیاد ترکاری را بسیار نرم نسازیم. من تقریبا الان نظر به است که شما ببینید که چی رقم سخت میسازه، یعنی من 2 قاشق اول آرد میندازم درش، تقریبا 2.5 قاشق آرد انداختم. آدم میتونه که آرد پیش از اینکه بیشترم گفتم در داخل آب حل کنه و پرته، اما من شخصا همونطور خوش دارم به خاطر از اینکه همین خود آرد یک کمک کلوله میشه در بین از این زوسه و وقتی که میخورم خوب خوشمزه میشه، مثل اونطور یک چیزی که خوب مزه‌دار در زیر دان آدم میبینه لذت خود آرد. وقتی که خوب شور بتین خودتون میبینین که آهسته آهسته امی قیماق خود جمع میکنه، اما اتونی که بخیه طور بیشتر هم که گفتم فرنی واری شوه که باز دروی گوشت انداخته نشه. ایره میمونین که جوش بخوره و کمک درجهش هم کم میسازم و دسترش اندازی میزنیم گوشت خیلی بس قوار کنم، چون همون مواد که شما استفاده میکنین در داخلش نمک و در داخلش میشینه و هم در وقت سرخ کردن بسیار خوب راحت میتونین سرخ کنیم. به خاطر از اینکه همه چیز ما تازه استفاده میکنیم در بین از این گوشت ما بر از این مواد که ضرورت است من شما میگم که چه چیزای ضرورت است. 2 دانه تخمه با سفیدی و زردیش، چون تخم نفته پایین میگیریم. خوب اینا گرد میکنیم. خوب گردش میکنیم و داخل از این یک کمک نمک و مرچ سیاه اندازیم. بازم گردش میکنیم که اما نمک و مرچ سیاه خوب گرد شود داخلش.
کمک پیش روی باز کنیم که بتونیم که مواد از استفاده کنیم و میگیریم یک کمک شیر و برای شما نشان میدم که برای چی ما چیزا رو ضرورت داریم. خب بیننده عزیز، امی آرد سخاری که ما بیشتر بر شما گفته بودم، او آرد ما اینجا میمانیم. ما بر شما میگم که حالا چی رقم چرا این تخم ما جور کردیم و بر چی خاطر و چی رقم می گوشت درست میکنیم. ما هیره بر تخم میزنیم، داخل تخم گوشت مکمل. باز از اون مندازیم داخل شیر. ما بعد از این مندازیم داخل از این آرد. باز این دوباره با شیر و با آرد. به خاطر از این که وقتی که این کار ما میکنیم همین آرد خوب جذب میشه داخل از این. اینا رو من مقدار دوباره روشن میکنم به درجه بلند و در اینجا میتونیم که کمک زیاد روغن پرتیم چون باید روغن سرخ شود. و حالا شما میبینید که زوس ما مکمل درست شده. امو آلتی که باید شوه بر خود پیدا کرده، یک کمک سخت شده و منتظر هستیم که یک کمک روغن خود داغ بسازه. اینا پیش از اینکه روغن خود داغ بسازه ما میتونیم که این مواد را که درست کردیم، این گوشت که درست کردیم این طرف باریم و دیگه ش درست کنیم. ما دیگه ش میگیرم باز داخل تخم، چون خود تخم نمک و مرچ سیاه داره دیگه لازم نیست. و دوباره داخل شیر و شیر دوباره داخل از این آرد. باز بسیار کوتاه یک دفعه داخل شیر میکنینش و دوباره میکشینش داخل آرد. این گوشتا تیار در مغازه هم پیدا میشه، اما به نظر من همیشه چیزی که تازه پخته کنن یک مزه و لذت خود داره و سیاه می باشه و از اون لحاظ بهتر است که چیزهای خودم درست کنه، چون اون موادی که در اونا استفاده میشن نمیفهمم که چی هست و در ضمن چقدر وقت در یخچال ها میمانه چی رقم. از اون لحاظ بهتر است که آدم خودم درست کنه و هم بسیار خوشمزه میشه و هم میفهمی که چی درست کردی و خودت درست کردی و من خودم شخصا واقعا غذایی که درست میکنم زیاد لذت میبرم. خب بیننده عزیز، قسمی که میبینین روغن داغ شده و ما در این جایی که هست تقریبا 3 دانه شنیتزل ما جای میشه. ما مندازی میشه و روغن ما بسیار داغ نمیسازین، چون اگر بسیار داغ بسازین شنیتزل یا گوشت زود که در پخته میشه، رویش پخته میشه و داخلش باز خام میمانه. از اون لحاظ بهتر است که همونطور آسته پخته شد و این بسیار خوب و بسیار با کیفیت خوب پخته میشه و در ضمن که تا سرخ شد شما میتونید که دیگه گوشتتان درست کنید. بخیر ما آستا کل گوشتا بخیر سرخ میشه که وقتی که بخیر برنامه ثبت میشه باز کل این نام خدا کسایی که اینجا همکارا هستن گشنه هستن و میخوایم که با هم نان بخوریم و نام خدا هم برنامه را وقتی غذا رو پخته میکنیم امتحان میکنیم که ببینیم که آیا غذایی که پخته میکنیم لذتی که دارم یا نی و فکر میکنم که همکارا تصدیق میکنن چطور درست است. همکارا میگن بله درست است. واقعا غذایی هست که ارزش داره که شما درست کنید
میتونین که درست کنین، نوش جان کنین. همیشه همون غذایی که مثلا گوشت و ترکاری اینا همیشه همون چیزایی هست که هست، اما اگر آدم بخواه که میره متنوع جور کنه میتونه که چیزای مختلف درستش کنه که یک نواخت نباشه برادم. خب من زوزو دیگراش هم درست کردم و حالا باز میبینیم گوشت دیگره که چی رقم شد. این غذای ما بخیر آیسته ایسته طرف تمام شدن هست و من میفهمم که غذا خوب خوشمزه هست که من خودم زیاد خوش دارم این غذا و انشالله اگر شما هم کوشش کنید و این غذا رو پخته کنید بسیار حتما مزه‌تان میده، خوشتان میاد و امیدوار هستم که نظریاتتان، پیشنهاداتتان همیشه از طریق صفحه‌های اینترنتی و از طریق تلفن و ایمیل بر ما بگویید و اگر کدام غذاهایی که میخواستیم که ما برای شما تهیه کنیم او را بگویید. انشالله حتما ما برای شما کوشش میکنیم که اگر یاد داشتیم براتون تهیه کنیم. این یک گوشت تیار شد، من بسیار کشیده میشد من خیلی این بسیار سرخوشم خوب نیست و آل آسته گوشت دیگر شما میتونید وقتی که اکیده میتونید دیگر میتونید خودش برکنید که او بستار شود. چون مثل که بیشتر گفتم باید بسیار آرامی پخته شود که داخل گوشت خام نمانه. مهارت این غذاها اینمی است که باید درون و بیرون غذا درست پخته شود. باید نشه که یکان غذا را داخلش باز میکنی که غذا خام میباشه و تمام لذتی که هست از بین میره و امو کیفیت هم از بین میره و دیگه اون باز یک آشپز ماهر نمیباشه. کسی که رو تیار میکنه درست نیست. باید غذا همیشه به نوعیت خاصیتش و طعمش درست شود. پیشتر با شما گفتم که اگرچه خود از این کلش مکمل ترکاری داره اما بازم من برای دیزاین دیکورش یک کمک ترکاری میخوایم درست کنم چون معلوم میشه که اینا را ما پیشتر درست کردیم. بینندار عزیز با شما باید گفته شود که ترکاری ها و مواد که ما استفاده میکنیم همیش پیش از پیش شسته شده، صاف سوتره، به خاطر از اینکه توته میکنیم چون توته کردن سالات اینا را فکر میکنم هر کس که میفهمه که چی رقم باید توته شود چون ما نمیخوایم که وقت برنامه زیاد ضایع شود. از اون لحاظ این کمک وقتتر درست میکنیم که باز تنها بر شما نشان بدید که چی رقم هست. این فقط به خاطر این دیزاین دیکورش که معقول معلوم بشه. اگر این ترکاری قسمی که بیشترم گفتیم که زیاد داره خودش دورمه مختلف استفاده میکنیم ازش که میگن آب از روی کاسه خورده میشه و باید تمامتون باشه چون دیزاین دیکور بسیار رول داره در قسمت غذا. خب بیننده عزیز حالا میبینیم که ترکاری که پیشتر تیار کردیم گرم حالی این درست شده، زازمان درست شده و گوشت هم درست شده، همه چیز درست است و حالا من میخوایم که برای شما بشقاب اول درست کنم که شما ببینید که چی رقم هست. یک توبه گوشت کنم و زمین ترکاری که پخته کردم پیشتر از همش اینجا مندازیم و در دور از این زوزه که با سمارق درست کرده بودیم واقعا که غذا بسیار خوشمزه میشه و دلیل از این که بسیار مهم است مرچ سیاه. من حالا این غذا را بر شما در این میز میبرم
شما ببینید که غذا چقدر خوشمزه معلوم میشه. شما هم امتحان کنید، حتما بر شما هم مزه‌دار است. بیننده‌های عزیز، این بود غذای امشب ما. امید که مورد علاقه شما قرار گرفته باشه و بتونیم که انشالله که میتونیم از این غذا استفاده کنیم، جور کنیم، درست کنیم، نوشیجان کنیم. حال من اجازه بدین تا برنامه‌های دیگه با غذاهای دیگه با برنامه آینه هنر حتما در خدمت شما می باشم. روز شب شما خوش باشه و خداوند در پناه خداوند باشید. خداحافظ شما تا برنامه بعد.